سلام دوستای عزیز، به یکی دیگه از برنامه‌های آشپزی با ویدا خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه فلافل رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. مواد لازم: نخود 2 پیمانه، سیر 2 حبه بزرگ یا 4 حبه متوسط، پیاز 1 عدد کوچک، آرد 1 قاشق غذاخوری، بیکینگ پودر 1 قاشق چایخوری، جعفری 1/4 پیمانه، گشنیز 1/4 پیمانه، فلفل چیلی 1/2 قاشق چایخوری، تخم گشنیز 1/4 قاشق چایخوری و نمک و فلفل به میزان لازم. ابتدا نخود رو به مدت حداقل 24 ساعت با آب سرد خیس کنید و در این فاصله چندین بار آب اون رو عوض کنید. شما برای از بین بردن نفخ نخود میتونید مقدار کمی نمک هم به آب اون اضافه کنید تا مطمئن بشید که نفخ اون از بین رفته. حالا همه مواد رو داخل دستگاه غذاساز میریزم و اونها رو کاملا چرخ میکنم تا یک مایع یک دست به وجود بیاد. همونطور که ملاحظه میکنید مایع فلافل ما آماده است. من اون رو داخل یک ظرف دیگه میریزم، روی اون رو میپوشونم و به مدت نیم ساعت داخل یخچال میذارم. برای آماده کردن فلافل شما 2 راه دارید. هم میتونید اون رو داخل روغن سرخ کنید و همین که داخل فر بذارید. من امروز هر دو شکل اون رو به شما نشون میدم. برای آماده سازی فلافل داخل فر از مواد به اندازه 1 گردو برمیدارم. کف دستم اونها رو گرد میکنم و اونها رو داخل یک سینی فر که از قبل روی اون رو با یک فویل پوشوندم قرار میدم و به مدت 25 دقیقه داخل فر با دمای 180 درجه سانتیگراد میذارم تا کاملا بپزن. مقداری روغن داخل یک ظرف ریختم، داغ شده. از مواد به اندازه 1 گلوله کوچیک برمیدارم، اون رو کف دستم گرد میکنم و داخل روغن میندازم. حدوداً برای سرخ شدن هر طرف 2 دقیقه زمان کافیه. وقتی یک طرفش کاملا سرخ شد، اونها رو به آرومی برگردونید تا طرف دیگه هم کاملا سرخ بشه. فلافل آماده سرو. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. همچنین خوشحال میشم که ویدیوهای ما رو لایک کنید، به اشتراک بذارید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید.